درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با پارت سوم و پایانی از آموزش بسیار زیبای ماندالاییمون. بریم که این آموزش رو با هم داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک داشته باشید و سابسکرایب هم یادتون نره. سپاس از همراهی همه شما عزیزان. بریم برای دیدن این ویدیوی بسیار زیبا. در آخر رج بعد از خوشه آخری که بافتیم میایم بست میزنیم روی اولین پایه متوسطی که بافته بودیم. برای شروع رج 32 حالا میخوام با 3 تا بست کارم رو به فضای زنجیره‌ای برسونم. پس 1 2 3 تا بست دیگه هم زدم، اومدم تو فضای 3 زنجیره. یک زنجیره میزنم، همینجا میام 3 تا پایه متوسط میبافم. 1 2 و 3. 1 2 3 زنجیره. پای متوسط ها رها میشه. در فضای زنجیره بعدی 3 متوسط دیگه. 1 2 3. 3 زنجیره. 3 تا پای متوسط رها. در فضای بعدی تکرار 3 تا پایه متوسط و دسته آخر رها میشه. میام دور خوشه‌ای که بافته بودم توی رج قبل با 2 تا پای دوبل نیمه یک خوشه میبافم. همه رو یکی میکنم، 2 تا زنجیره میزنم. روی پای دوبل برجسته تکی که بافته بودیم دورش رو میگیرم، یک پای دوبل برجسته از رو میبافم، 3 زنجیره. همونجا یک پای دوبل برجسته از رو دیگه میبافم. حالا 2 تا زنجیره و دور خوشه رج قبل به صورت برجسته از رو با 2 تا پای دوبل نیمه یک خوشه میبافم به این صورت. و بافت رو باید از اول رج تکرار کنم به این صورت که پایه ها رها میشه. در اولین فضای زنجیره‌ای 3 پایه متوسط، 3 تا زنجیره، 3 پایه رها. در فضای بعدی 3 پایه متوسط، 3 زنجیره. در فضای بعد 3 پایه متوسط به این صورت. ببینید ما توی این رج 3 تا دسته 3 تایی پای متوسط داریم، بینشون هم 3 تا زنجیره فاصله است. خب به آخر این قسمت که رسیدم این 3 تا پایه رها میشه. دور پای دوبل خوشم به صورت برجسته از رو با 2 تا پای دوبل نیمه یک خوشه میبافیم. 2 تا زنجیره. دور پای بلند برجسته از رو، پای دوبل برجسته از رو رج قبل یک پایه دوبل، 3 زنجیره. همونجا تکرار میکنم، یک پایه دوبل، 2 زنجیره. پای دوبل ها همونطور که گفتم برجسته از رو هستن. دور خوشه با 2 تا پای دوبل نیمه یک خوشه دیگه در واقع میبافم. 1 و 2. همه رو با هم یکی میکنم و از دسته بعد شروع میکنم. پایه ها رها میشه در فضای زنجیره‌ای. 3 پایه متوسط، 3 زنجیره و الگو رو به همین روش تکرار میکنم. ببینید این میشه شکل بافتن. به این صورت دور تا دور اون رو کامل میکنیم. در آخر رج میایم بست میزنیم روی اولین پایه متوسطی که بافته بودیم و به این صورت رج 32 رو به اتمام میرسونیم. حالا برای شروع رج 33 با بست کارمون رو میرسونیم به فضای زنجیره‌ای. 3 تا بست زدم، رسیدم به فضای 3 زنجیره‌ای. در این فضا یک زنجیره میزنم، همینجا 3 تا پایه متوسط میبافم. 1 2 و 3. 3 زنجیره میزنم. در فضای زنجیره بعدی تکرار میکنم، 3 تا پایه متوسط. 1 2 و 3. ببینید پایه متوسط هم رسید به 2 تا دسته و دور خوشمون با
2 تا پای دوبل نیمه، یک خوشه دیگه میبافم، همه رو یکی کردم، 2 تا زنجیره میزنم. دور پای دوبلم، دوبل برجسته که داشتیم، یک پای دوبل برجسته از رو میبافم. در فضای 3 زنجیره بین 2 تا پای دوبل هام حالا 5 تا پایه دوبل میبافم. 1 2 3 4 و 5. 2 زنجیره میزنم. عذر میخوام، اینجا زنجیره نمیزنم. میام دور پای دوبلم یک دوبل برجسته از رو میبافم. حالا 2 تا زنجیره میزنم. دور خوشم با 2 تا پای دوبل برجسته از رو نیمه یک خوشه میبافم. به این صورت. این میشه شکل بافتمون توی این قسمت که باید تکرار بشه. و الگوم رو ادامه میدم. دسته اول رها میشه در فضای 3 زنجیره‌ای 3 تا پایه متوسط. بافت تکرار هست از ابتدای رجمون. 1 2 3 زنجیره میزنم در فضای 3 زنجیره‌ای، بعد تکرار میکنم 3 تا پایه متوسط میبافم و دور خوشه 2 تا پایه دوبل نیمه به صورت برجسته از رو و یکی میکنم و در ادامه 2 تا زنجیره میزنم. دور پای دوبلم یک دوبل برجسته از رو، در فضای 3 زنجیره ای اینجا 5 تا پایه دوبل میبافم. به این صورت 5 تا پایه دوبل که اینجا بافتم، دور دوبل برجسته یک پایه دوبل برجسته از رو دیگه میبافم. 2 تا زنجیره میزنم و دور خوشه با 2 تا پایه دوبل نیمه الگو رو ادامه میدم. به این صورت پایه ها رها در فضای 3 زنجیره‌ای، 3 پایه متوسط، 2 زنجیره و تکرار بافت دور تا دور کارم. به این صورت این الگو رو ادامه میدیم. در آخر رج خوشه آخر رو که بافتیم میایم بست میزنیم روی اولین پایه متوسطی که بافته بودیم. حالا برای شروع رج 34 3 تا بست میزنیم. کار رو میرسونیم به فضای زنجیره‌ای. 1 2 و 3. یک زنجیره میزنم. همینجا 3 تا پایه متوسط میبافم. 1 2 3. این 3 تا پایه رو رها میکنم. میام دور خوشه‌ای که بافته بودم دوباره تکرار میکنم با 2 تا پایه دوبل نیمه به صورت برجسته از رو یک خوشه دیگه میبافم و 3 زنجیره. 1 2 3. دور در ادامه بافتمون دور پایه دوبل برجسته از روی که بافته بودیم توی رج قبل یک پایه دوبل میبافم به صورت برجسته از رو. 4 تا زنجیره. 1 2 3 4. حالا میام روی پایه دوبل های ساده ای که بافته بودم 2 تا پایه دوبل اول رو رها میکنم. دور دوبل سوم به صورت برجسته از رو 4 تا پایه دوبل نیمه اینجا میبافم. 1 2 مرحله آخرش رو نگه 3 همونجا 4 به صورت برجسته از روی نیمه. حالا همه رو با هم به این صورت یکی میکنم و یک خوشه دیگه میبافم. بافتم 1 2 3 4 زنجیره میزنم. این 2 تا پایه رها میشه. دور پایه دوبل برجسته از روی رج قبل یک دوبل برجسته از روی دیگه میبافم. 1 2 3 زنجیره میزنم. میام دور خوشه رج قبلم به صورت
برجسته از رو تکرار میکنم، 2 تا پای دوبل نیمه همه رو یکی میکنم و یک خوشه دیگه اینجا بافتم و در ادامه بافتم 3 تا پایه رو رها میکنم. در فضای زنجیره‌ای 3 تا پای متوسط از این قسمت بافت تکرار میشه از اول رج. 3 پای متوسط اینجا بافتم. ببینید این میشه شکل بافتمون. این الگو باید تکرار بشه به این صورت که 3 پایه رها میشه، دور خوشه با 2 تا پای دوبل برجسته از رو نیمه یک خوشه دیگه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم، دور پای دوبلم یک پای دوبل برجسته از رو میبافم، 1 2 3 4 زنجیره، 2 تا پای دوبل اول رها میشه، دور دوبل سوم به صورت برجسته از رو میگیرم و 4 تا پای دوبل نیمه اینجا میبافم و 3 و این هم 4 میشه. 4 تا دوبل برجسته از روی نیمه که بافتم همه رو یکی میکنم و در ادامه 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، دور پای دوبل بعدی یک پای دوبل برجسته، این 2 تا دوبل رها شده، دور پای دوبل برجسته از روی رج قبل یک پای دوبل دیگه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم، میام دور خوشم رو میگیرم به صورت برجسته از رو، 2 تا پای دوبل نیمه میبافم و در آخر یکی میکنم. 3 تا پای متوسط رها میشه، در فضای زنجیره‌ای 3 پایه متوسط دیگه میبافم. ببینید توی رج کم کم این پای متوسط هایی که ما بافتیم رسید به یک دسته به این صورت. خب این میشه شکل بافتمون که دور تا دور اون رو تکرارش میکنیم. رج رو که به اتمام رسوندیم میایم بست میزنیم روی اولین پای متوسط و 2 تا بست دیگه هم میزنم، 1 و 2، میام روی متوسط سوم، دور خوشه رو میگیرم به صورت برجسته از رو، اینجا یک بست میزنم، 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پای دوبل نیمه و همونجا دورش رو میگیرم، دوباره یک پای دوبل میبافم و به این صورت یکی میکنم، میشه یک خوشه برای من و در ادامه بافتم حالا میام 4 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 زنجیره، روی پای دوبل بعدی یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم، در فضای زنجیره یک پایه کوتاه میبافم، 9 تا زنجیره اینجا میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. حالا این خوشه‌ای که اینجا بافتم رو رها میکنم، در فضای بعدی یک پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره، روی پای دوبلم یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 زنجیره میزنم، میام دور خوشه با 2 تا پای دوبل نیمه به صورت برجسته از رو یک خوشه دیگه میبافم. به این صورت همه رو یکی کردم و یک خوشه بافتم. در ادامه بافتم این 3 تا پای متوسط رو رها میکنم و بافت تکرار هست، دور خوشمون رو میگیرم به صورت برجسته از رو، 2 تا پای دوبل نیمه اینجا میبافم، 4 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 زنجیره، روی پای دوبلمون یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم، در فضای 4 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم، در فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم و در ادامه بافتم 3 زنجیره،
روی پای دوبلم یک پایه کوتاه می بافم و 4 تا زنجیره میزنم. دور خوشه به صورت برجسته از رو یک خوشه دیگه می بافم با 2 تا پای دوبل نیمه برجسته از رو و به این صورت الگو رو تکرار میکنم. این قسمت متوسط ها رها میشه. دور خوشه بعدی با 2 تا پای دوبل نیمه به صورت برجسته یک خوشه دیگه می بافم و به این صورت الگو رو ادامه میدم. ببینید شکل بافتمون رو به این صورت. دوستان این نکته رو هم بگم، اینجا من کانوام که صدگرم بود تموم شده، الان باید کانوای جدیدم رو باز کنم برای 3-4 رج باقی مونده آخر رج و به این صورت کار رو تکرار میکنیم. رج رو که به اتمام رسوندیم، خوشه آخر رو بافتیم، میایم بست میزنیم روی خوشه اولی که بافته بودیم. حالا برای شروع رج 36 دور همین پایه رو میگیرم، همین خوشه به صورت برجسته از رو یک پایه بست میزنم، 1 2 3 زنجیره به عنوان یک دوبل برجسته نیمه، همونجا یک پایه دوبل برجسته نیمه دیگه میبافم، یکی میکنم، یک خوشه درست میکنم، 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5. فضای 4 زنجیره‌ای رها میشه. درون فضای 3 زنجیره‌ای میام یک پایه کوتاه میبافم و در فضای 9 زنجیره‌ای 13 تا پایه دوبل میبافم. 1 2 3. به این صورت 13 تا پایه دوبل اینجا بافتم تو فضای 9 زنجیره. در ادامه بافت در فضای 3 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. فضای زنجیره‌ای بعدی رو رها میکنم. در ادامه دور خوشه بعدی به صورت برجسته از رو 2 تا پایه دوبل نیمه می بافیم و اون رو یکی نمی کنیم، نگه می دارم. 2 بار نخسر قلاب دور خوشه بعدی هم به همین صورت 2 تا پای دوبل نیمه به صورت برجسته از رو می بافیم. 5 تا نخسر قلاب دارم، حالا همه رو با هم یکی می کنم و یک خوشه بافتم. در ادامه بافتمون حالا از ابتدای رنج دوباره بافت رو تکرارش میکنیم به این صورت که 5 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5. فضای 4 زنجیره‌ای رها، در فضای 3 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم و درون فضای 9 زنجیره‌ای شروع به بافت پایه دوبل میکنم و 13 تا پایه دوبل توی این فضا میبافم به این صورت و در فضای 3 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. فضای 4 زنجیره‌ای رها میشه. دور خوشه با 2 تا پایه دوبل نیمه به صورت برجسته از رو میبافم. یعنی اینجا ابتدا دور خوشه بعدی هم به همین صورت 2 تا پایه دوبل نیمه میبافم به صورت برجسته از رو. حالا همه رو با هم به این صورت یکی میکنم و 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. این فضا رها میشه. درون فضای بعدی یک پایه کوتاه، در فضای 9 زنجیره‌ای شروع به بافت میکنیم 13 تا پایه دوبل و به همین روش الگو رو تکرارش میکنیم. ببینید دوستان این شکل بافتمون هست، خوشه های یکی شدمون. در آخر رجم حالا میام اینجا رو براتون توضیح میدم که چطور اینجا رو ببافیم به این صورت. خب بافت رو دور تا دور کارمون کامل میکنیم. خب به این صورت رج رو که به اتمام رسوندیم، زنجیره هامون رو زدیم، میایم دور خوشه آخرمون 2 تا پایه دوبل نیمه برجسته هم اینجا میبافیم و حالا بست میزنیم روی اولین خوشه‌ای که بافته بودیم. همه رو با هم به این صورت
یکی کردم. حالا برای شروع رج 33 یک زنجیره میزنم. دور همین پایه که الان بافتم میگیرم، به صورت برجسته از رو یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 زنجیره میزنم. فضای 5 زنجیره ای رو رها میکنم. میام روی پایه دوبل ها. 13 تا پایه دوبل داشتیم. 2 تا دوبل اول هر کدوم یک پایه دوبل برجسته از زیر میبافم. قلاب رو به این صورت وارد میکنم و 2 تا پایه دوبل میبافم. 1 پایه بعدی 2 3 زنجیره. 1 2 3. اون رو 3 بار تکرارش میکنم. 2 تا پایه بعد هر کدوم 2 تا پایه دوبل میبافم. 1 و 2. 1 2 3 زنجیره. 2 تا پایه بعد تکرار، همونطور که گفتم 3 دسته تکرار میکنم. 1 پایه بعد هم به همون صورت یک دوبل برجسته از زیر. 3 دسته بافتم. 1 2 3 که بینشون 3 تا زنجیره فاصله دارم. در ادامه بافتم حالا 7 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 و یک پایه دوبل رو رها میکنم. میام روی پایه بعدی به صورت برجسته از زیر یک پایه دوبل، پایه بعد یک دوبل برجسته از زیر، 1 2 3 زنجیره. 2 تا پایه بعد تکرار میکنم. 1 و 2 3 زنجیره میزنم. 2 تا پایه برام میمونه. روی این 2 تا پایه هم به همون صورت هر کدوم یک پایه دوبل برجسته از زیر میبافیم و این قسمت، این الگو توی هر کدوم از این روی این 13 تا پایه دوبلی که داریم باید تکرار بشه. در نهایت 3 زنجیره میزنم. در ادامه میام دور این فضای زنجیره‌ای رها میشه. دور خوشه بعدی یک کوتاه برجسته از رو میبافم. در واقع این خوشه همین خوشه‌ای بود که اینجا من دورشو بافتم. بافت رو ادامه میدم. 3 زنجیره میزنم و الگو تکرار میشه. فضای زنجیره کوتاه رها روی 2 تا پایه اول هر کدوم یک پایه دوبل برجسته از زیر میبافم. 3 زنجیره. 2 تا پایه بعد تکرار. 1 و 2 3 زنجیره. 2 تا پایه بعد هم به همین صورت 3 دسته دوتایی داریم پایه دوبل به صورت برجسته از زیر که 3 تا زنجیره بینشون فاصله هست. حالا 7 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6 7 و یک پایه رو اینجا رها میکنم. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه دوبل به صورت برجسته از زیر. در واقع تکرار دیگه هست. 3 زنجیره. 2 تا پایه دوبل بعدی هم تکرارش میکنم به این صورت. 3 زنجیره. 2 تا پایه دوبل دارم. روی اون 2 تا هم به همین صورت الگوم رو تکرار میکنم. 1 بله و 2 3 زنجیره. این پایه کوتاه فضای زنجیره رها دور پایه
در واقع خوشم، یک کوتاه به صورت برجسته از رو 3 زنجیره و الگو رو به این روش دور تا دور کارم تکرارش میکنم. این میشه شکل بافتم. اون رو کاملش کنیم. خب به این صورت رج رو که به اتمام رسوندیم، در پایان رج 3 زنجیره رو زدیم، بست میزنیم روی اولین کوتاه برجسته‌ای که بافته بودیم. میشه پایان رج 37. حالا برای شروع رج 38 و پایان ماندالامون میایم یک بست میزنیم در فضای زنجیره‌ای و یک زنجیره میزنم. همینجا 2 تا پای کوتاه میبافم. 1 2 تا زنجیره میزنم. 2 تا نخ پای کوتاه رو میگیرم و با یک بست اون رو تبدیل به پایه پیکوت میکنم. توی همون فضا 2 تا پای کوتاه دیگه میبافم. 2 تا پایه بلندامون پای دوبل ها رها میشه. در فضای زنجیره بعدی تکرار میکنم. 2 پای کوتاه، 2 زنجیره، تبدیل اون به یک پایه پیکوت. توی همون فضا دوباره 2 تا پایه کوتاه دیگه میبافم. پای دوبل ها رها میشه. میام در فضای بعدی تکرارش میکنم. 2 تا پایه کوتاه، 2 زنجیره با یک بست تبدیلش میکنیم به پایه پیکوت. توی همون فضا 2 تا پایه کوتاه میبافم. حالا میرسم به فضای 7 زنجیره. توی این فضا ابتدا 5 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 2 زنجیره تبدیلش میکنم به یک پایه پیکوت. همونجا 5 تا پایه کوتاه دیگه میبافم. 1 2 3 4 و 5 به این صورت. و در فضای زنجیره بعدی 2 تا پایه پیکوت میبافم. 1 2 2 زنجیره میزنم با یک بست تبدیلش میکنم به یک پایه پیکوت. توی همون فضا 2 تا پایه کوتاه. تو فضای بعدی تکرار 3 بار تکرارش کنیم. 2 تا پایه کوتاه، 2 زنجیره تبدیلش به یک پایه پیکوت، 2 کوتاه توی همون فضا. در فضای زنجیره بعدی هم به همون صورت 2 تا پایه کوتاه، 2 زنجیره تبدیلش به یک پایه پیکوت. همونجا 2 تا پایه کوتاه بافتم. ببینید در واقع این فضای 7 زنجیره ایمون که 5 تا کوتاه، یک پیکوت، 5 تا کوتاه بافتم، تو 3 تا فضای کنارش از هر سمت 3 بار اون رو تکرار میکنم. به پایه کوتاه برجسته از رو که رسیدم، این پایه کوتاه رو رها میکنم. دوباره میام توی فضای زنجیره بعدی الگوم رو تکرار میکنم. 2 کوتاه، 2 زنجیره تبدیلش به یک پایه پیکوت. همونجا 2 تا پایه کوتاه دیگه میبافم. میام تو فضای زنجیره بعدی 2 تا پایه کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه پیکوت. همونجا 2 کوتاه. یک بار دیگه تو فضای بعدی هم اون رو تکرارش میکنم با یک بست تبدیل به پایه پیکوت. همونجا 2 تا پایه کوتاه. دوباره رسیدم به فضای 7 زنجیره‌ای. ابتدا 5 تا پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 1 2 زنجیره تبدیلش به یک پایه پیکوت. همونجا 5 تا پایه کوتاه دیگه، 1 2 3 4 و 5. میام توی 3 تا دسته دیگه هم الگوم رو تکرارش میکنم. خب دوستان، من
این قسمت بافت رو 2 قسمتش رو بافتم، به همین شیوه گفته شده دور تا دور کارمون اون رو به اتمام میرسونیم و کار رو تموم میکنیم. در ادامه بافت هم، در انتهای بافت هم اون رو روی سطحی پهنش کنید، قشنگ سوزن کشی کنید و من توی ویدیو کوتاه براتون فیلمش گرفتم هست، میتونید مراجعه کنید و ببینید و با فاصله بهش اتو بخار میدیم. کار فوق العاده زیبا. اگرم خواستید که روی دریم کچر میتونید وصلش کنید یا اینکه روی یک حلقه یا اینکه اون رو به عنوان رومیزی از این کار بسیار زیبا استفاده کنید. امیدوارم که از آموزش این کار بسیار زیبا هم خوشتون اومده باشه. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا یه روز دیگه یا آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.